اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على. رفتارهای بچه‌ها تو 3 منطقه بخوایم تعریف کنیم، منطقه سبز و زرد و قرمز. منطقه سبز منطقه‌ای که رفتارهای بچه خوشایند ماست، منطقه زرد منطقه‌ای که ناخوشایند ماست رفتارها، ولی خب خطاست، اشتباهه، هنوز به مرحله انحراف نرسیده. به منطقه قرمز منطقه‌ای که به انحراف دیگه میرسه رفتارهای بچه. خب توی منطقه قرمز که بچه ممکنه کلاً از دین گریزان بشه یا وارد روابط نادرست بشه یا درگیر اعتیاد و دوستان ناباب و اینها بشه، اگر پدر در کودکی گفتمانی با این بچه نداشته باشه، گفتمان مشترک، اینجا واقعی برای پدر قائل نیست، گوش نمیده حرف پدر رو. پدر اون اقتدار لازم و اون گفتمانی که باید، زبان مشترکی باید از کودکی براش میداشت نداره که بخواد. بهترین کسانی که میتونن تو این زمان بچه رو جمع کنن، نوجوان رو جمع کنن، خود پدر و مادرن. اگر پدر و مادر از کودکی خرابکاری کرده باشن، تو این دوران بدترین کسا پدر و مادرن. متاسفانه خیلی از ماها پدر و مادرها تو منطقه زد خودمون رو از بین میبریم. تو قسمتی که یه لیوان از دست بچه میفته یا دستش میخوره میفته، پدر یه فریاد میزنه، یه حرکت عجیب و غریبی انجام میده، دست بلند میکنه بزنه، یه کاری انجام میده که اصلا خب لیوان بود افتاد دیگه. بچه تو این سن تمرکز لازم نداره، ممکنه دست و اصطلاح معمولیه که دست و پا چلفتیه. نه، دست و پا چلفتی نیست، تمرکز لازم نداره، ممکنه دستش بهش بخوره بیفته، چیز عجیبی نیست. آقا راهکار وجود داره، پسرم بیا خاک انداز تو بیار، جارو رو من میارم، بیا با هم تمیزش کنیم، مراقب باش اونجا. خب این اگر من اینجا اقتدار خودم رو از بین ببرم، آیا برای من چیزی میمونه تو دوره انحرافات ازش استفاده کنم؟ خب چیزی ندارم اونجا. صدام در بیاد به عنوان پدر، میگه بابا ساکت دیگه، بازم شروع کردی، مامان ساکت، بازم شروع کردین شما این نصیحتاتونو. شواهد قرائن دوران کودکی بهش پرداخته بشه، جدی گرفته بشه، کمتر تو این دوره دچار طغیان میشن بچهای نوجوان، دچار مشکلات عدیده میشن. ممکنه به خطا برن، ممکنه اشتباهاتی ازشون سر بزنه، ولی دوباره برمیگردن. به طغیان نمیکشه، به سرکشی نمیکشه، به انتقام جویی و تلافی جویی نمیکشه. چرا؟ چون دوره خوبی رو با پدر و مادر در کودکی گذرونده. حداقل دوره‌ای که میگم چیه؟ منظور از دوره خوب این که احساس تعلق به خانواده داره، در خانواده محبت دریافت کرده، محبت رد و بدل شده بین اینها. پس برای اینکه این محبت رو حفظ کنه، حتی اگر به خطا اشتباه هم بره، با یه تشر پدری که همیشه محبت جاری بوده از کلامش، برمیگرده که ای بابا تا حالا با من اینجوری حرف نزده بود، چی شد؟